ای چه کنم از غم تو، چه کنم از غم تو، همیشه با چشم ترم کو به کو دشت به دشت واله و در به درم. لیلا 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 گل خوشبوی منی، یار من روی منی، سوی گل های چمن به تو کی می نگرم. بیلا که یخه گشنام بشدم گردنم بند باشه. اون یخ برم کمی انگور بیارم. بابا بیا اقل از باغچه بری شدی چی انگور نوردی. کمی انگور بیارم قراره اینجا نوش جان کنم. بیتر نیه این رو بیا از گردنم بند باشه. گیش هم هست سر رو بخور بلم اینجا باشه. دلم تنگ است، دلی تنگ است، مسلمانا چی سازم. به به همه کندم گردنم بند. برم نگاه او کشم بخورم بزنم به بدن به کمک مقوی گیرم. مسلمانا چی سازم، بیراتی عزیز جنگ است، مسلمانا چی سازم. به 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 نه گردنم به در ریخ. اوه بیلاشته باشه داره اینا. به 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 نوش جان تو، نوش جان تو گیلا. انجال گیلا بسونی نوش لیلا. جان تو. نوش جان تو گیلا. گیلا چشم رفاقت ما و تو دیگه چی شد؟ چی؟ همین انگورا رو پاک بخوردیم یاد همین رو فخر نکردی که باشه ببینی رولام لااقل یک کم بیارم که گلی و صبح برطرف باشه. با خدا برای گوش نیم. و میفهمم که گوش نهی. بخیر یک برو کمی انگور بیار که ما من اینجا بگم یک روز که از اون باغ که گیلا که ما انگور بخوردم. اینه شما اگه باغ نداشته باشین چه کار میکنین؟ شاید همین تو خوشحال بسته با دهن خواه کنین. گوش نیم. یاره بخیر برای خوشه بکن بیار که رفیق همین خودت تو قرار کرده انگور خوری کنه دور دوام بکنه. بخیر برای خوشه بکن بیار کی نرستی به باغ شما هیچ کی نیه کی تو برو بخیر برای خوشه بکن من بیار بخیر چی؟ خوشه انگوری بکن بیار. یه خوشه انگوری بکن بخیر بیار. واقعی دیگه بخی کل باز اکدام با برار تو اینا واقعی با تو یک بیستی همه دو واقعی واقعی دیگه چیه؟ واقعی برو یک کمی انگور به ما بیا. چره؟ همین جگه ما یک انگور خوری بکنم. بابا انگور نمیشه. ایلا سکی یک کرده گو کپا حالا که نمیری با تو یک بیستی میتون بانتا کارتن یک کارتن انگور باشه به ما بیا. بیا خود تو برون باغ باش. من کی لگ نگی البته دادم نامردیم سک پانی بیستی شرقی با خدا از این همین دروغ میگی. نه من تو دروغ گفته بودم بر تو. برو بخورش سکو نیه تیجی نیه با کسی با یک دام چی نگی برو خوبه. من یک کارتن انگور میرم با خو میکنم. برو خوبا بکنیه ایلا همین که بخودی تام بیا که تراکی بکنی کلا کندش میام عمل باشه. من میکنم من میفهمم انگور من میفهمم باشه. آی
دختر قلبانی صدوای دختر قلبانی از شکر شیرین تره شتانی جان جره دست خیریاته یه رمضان امین جان تمام همین مردم دی از این باغ شما بهره بود ما موندم دردان تو بند باشه به طول زندگی یک تلیس انگوری به من بده دی خدا ببرد نگه انگور که مفت نمیشه همه صبح بیامد لیلا بیستی داد بلا به خود یک کارتن کلان شاید یاری 30 کیلی 40 کیلی باشه بچین ببود مفت که نمیشه برد تو کی پول دادی که بیام اینی نستیندی میگم ما هم امیر میگم نورالله مر بدید به ما بگفت یعنی به 20 روپیه به زو 30-40 من انگور دادی ما اگه به تو 50 بودم من چند من انگور میدی دمنی خود تو به 10 من و 5 من کار نداری من اجازه ده برم به داخل باغ به خود هرچه انگور ما میکنم تو هرچه هم میدم گلف نکردم سکو اگه ایانان اصولا اتفاقا اگه مثل که در قلف بده خب همین تا پس رو قوت داری قوت؟ ها قوت دیگه تو بگو همی کور چپا که تو چپا کن من با تو چم بیزه یاد میدم چون در باغ ما بیشتر به میرقم و میشه به شرط گردن تو من باشه به کسی نگی نمیگم تو استا شد تو دیوال باغی در باغ مانی خدا کی لگمه بفهمیدون داستان تو میگی بلغت بزنی که بلغت نمیزنم به خدا بلغت نمیزنم تو محکم خور بگیرن تو در باغی خب گیلا حسن گیلا که میگه پای شالیا بازار بالا گندم شالیا رو بازار بالا شالیا که خورم تو بس که تو در باغی دیلک جو خوبه همین همسایه مشعله مانه بابا سال با 12 میگن بچه ما داد اومده میشناسه بود مدام خود بس که تو انگار که در باغ مونی گیلا ما بلغت نمیزنم فکر مرتقا کنم نمیگیره سکو تو در باغ مونی گیلا دیولی تو همی تبلغت خو اگه بکله خو بزنم که کله ما میشکنه بکله خو نه انگار که تو دور میدینه که نمیته بلغت من وسط دا آفرین خود زده خودی هم چوکات به داخل باغ را دا نه تو مکم رخت آه رخت او خود صحیحه تو پول بدم گیلا بده فنجه خیلی نکنی رسیدار بکنی سدیه گیلا بعد منو میده میکنه سماله اینجای دیگه نه دهن مبند خب برو که هفته دیگه با سدی بیا پنجه دیگه هم ببر خود زدی راز ما و تو فاش شد پینجایی هم میسوزه فاش میشه دیگه یک ذره هنگوری که ما باغ ببودی نمیفهمم برار تو نمیفهمه نه میگم بفشیدیم خود سا تو پینجایی کو یک پینجه بیارک بده هنو ما تباغ خب خوبه کارتان هم داریم نداریم پس میگه کرت هم هست کارتان هم خوبه نه کارتان هم کرای بکنه برو کرت هم هست تو کارتان بخو میچینون گیلا برو بچه با میساجی برو دیگه جون پینجری بگه به من بصرفه با او تا گرون میفته گیلا دو کارتان انگور به 100 روپیه 25 کیلو میگیره کارت ما لالا چی 25 کیلو چی 100 کیلو به من نمیصرفه با دو کارتان انگور کی به 100 روپیه خریده اشتی برو وسیه برو بیا تا معلم میله میکنم زودی بیای خوب خوبه میله میکنم برو من میرم گیلا سر شما نگیرم ای سگدای برو یک دائم به کسماسی با نگی به بورا خوب به مادر خو که رمضان بیامد از من انگور خریده نه بابا نیلیلام بدادم خاطر خو من نورالله ما کار ندارم از مری چی نگم من به نورالله چی کار دارم برو دل جام بکی خوستیه هم با بیای گیلا خوب خوبه وای بلند سنگاشیای آی جان محبوب آخمه کو آخمه سایه ماما شاگل اشتنی جان جون خیریتی الحمدلله زنده باشی ماما شاگل شادی میخونی ماما شاگل یعنی من به شما میگم های دیگه هیچی هم به شما نمیگم و به چی شما نیرولله نمیگم همین نرول نریدم اگه میدیدم خودی و گردنم من یک قوقای میکردم که 100 نفر به سیلم میومد با چه کار شد؟ یعنی این به چی شما نیرولله همیتا نامرد کلاورداری میه برار شادی مهگیر کرده بری و بیستی داده گفته برو به باغ به من انگور بکن برفته خوردر ایت گردنم من دامن انگور به سر لگوا کرده وردش تبو برده آخه به دریا آدم برسه انصاف میکنه نیرالله به باغ افتاده بگه انصاف نمیکرده
دلم میسوخته بم زحمتا ما بابا اینه 1 سال با پا تو او دادن کود دادن شورا دادن دگه کدن زحمت کشیدن آخه میشته دامن انگور ازی بکنم ببرم همه با کارتان کرده 20 روپیه گیلگو داده وردشته ببرده آخه ایسته که من بپرسیدم گفتن که انگورا من 7 من انگور بخریدم چند من مشاگر 7 من انگور بخرید آورده راست میگه نیرولا 7 من انگور بخریده به 20 روپیه یعنی راه خدایه نه من نمیگم شما بگید آدم صادر گیر کنه 20 روپیه بده 7 من انگور رجو بستونه این راه خدایه خب اونا رو که نجونده اونا رو بخریده پول داده بالا اینا عجوندن بتره کاش کی میدون که نمیدیدیم دل ما داغه نبود میگفتون دون بود بیا ما خود خوب باغ اینا خیر نبین وردشته ببرده به 20 روپیه همه تا کار بشکسته همه لگت ملیک کنه همه به هم رو شکسته ماما شاگل به خدای کارا خوبیت نداره شرم کنه نیرولا دیگه حیا کنه خجالت نمیکشه خب بران خود میفهموندی که چرا دعوا کنه به سر بداری قرآن من نافهمی سادی نیرولا کمال با پا عقل باشه عیان ملر بسته خب او سادی پول نمیشناسه نه چی میشناسه 20 روپیه خیال کرده 20 لکه ای بابا بغر کجی تا ما دیونه کجی به خدا رو که نجونده بیامده 20 روپیه بداده آفرین ماما شاگر انگور خریده اگه چی دوست و کلاوردار خدافا کنی انوزه ای تا کارا میکنه انوزه امرو به 20 روپیه 7 من انگوری خریده شما به 20 روپیه میره یک باغ انگوری میخره دیگه پا نداری ای بابا تا کجی به خدا میته ذربینی هستی همچه خاطر میبینی بیشتر نمیبینو زمت کشی ها ماله ما اونا را نگرفتی که به چی دوست شما بیای بکنه ببوره بخوره باقشه لککشه سرطوی چه تکمیلیشه آخه به در باغ همون دیونه نمیشوندی دیگه اما در خور میشوندو خب باقی نه بران بله صاحب باقی نشینه خب همون آدم همون تا دیونه نمیشونه خودتو کوشیر بدی هم تو میامدی میشیستی او بعدی بعدیش میکنه دیگه بچه برار ساده خونه میشونه بچه هوشیار شما میشونه خوبه